حالا رایج در بین ترک‌ها این قازواق گفته میشه. قرمه سبزی، اینم فسنجون، اینم قیمه. قازواق سه قرشی ما که اینجا میاد بیشترش هم سراغ اینی میگیرن ازمون. من از 12 فروردین سال 58 پامو گذاشتم اینجا. این سالها من اینجا غذا خوردم. بابام غذا خورده، بابا بزرگم هم غذا خورده. الهه به امید تو، نه به امید خلق روزگار. اینم گردنی گوسفندونه. پاموشم راحت میتونم کنم. آقا فراد عزیز، آقا جونتون خاطره های این گردن ماهیچه ها بوده. 50 سالی هم که مزرعه داشته که حالا زن هست. البته خدا آقا فراد خود آقا فراد عاشق شده. این قیممون آقا جون، اونم همچین قیمه درست میکنم از سال 58 تا حالا توی این کارم. حالا خدا وکیل من تعریف نمیکنه. ببینم واقعا تو خونم همچین قرمه سبزی درست میکنم. یه روز تلفنم زنگ خورد، گوشه رو برداشته میدم دخترمونه از ترکیه زنگ زد بود بابا این قازماقات نیزم بفرست بیا ترکیه. یکی بود به نام مشتری، خدا رحمتش کنه، من بغل دست اون شاگردش بودم. این باقالا پلو فکر بکنم جز اولین نفری بودیم که با توی تهران اینو افتتاح کرد. زرش پلو اصیل ایرانی با خلال پسته و بادوم فراوون، اینم با زرشک فراوون. این کباب هم که داری میبینی مال 80 سال پیشه. یادم رفته این کباب فقط مخصوص مال بابای آقا فرهاده. الهه امید تو. از 15-16 سالگی اینجا بودم، عاشق کارم بودم، هستم تا وقتی هم که نفس دارم اونجا خواهم بود. اینجا هم چلو کباب برادران حاج عباسی از سال 1320. از 6 سالگی پشت چرخ خیاطی بزرگ شدیم، ولی فرقمون اینطوریه. این عکس اولیه آشپزخونه ماست 1120 تا 22. ما راستش از آلمان اومدیم. 25 سال پیش من اینجا می اومدم همیشه. آقا شهاب اینا خدمتشون بودیم. آقا شهاب اونجا جاش بود نشست. غذا همون غذاست. خب آقا جون، این تعدیقه که به اصطلاح قدیما زمان قاجار بهش میگفتن قازماق. حالا رایج در بین ترک‌ها این قازماق گفته میشه. قرمه سبزی، جا افتاده خونگی، اینم فسنجون، جانم جون، اینم قیمه. اینم قازماق ویژه ما برای مشتریامون. قازماق سه قرشی ما که اینجا میاد بیشترش هم سراغ اینی میگیرن ازمون. خب این مایچه که ما داریم پخت میکنیم با این مشهدی ها فرق میکنه. این مزهش با اونه فرق میکنه. این آب داره، پیاز داره، فلان داره، ولی اون مشهدی کلا روغن خالیه، آبشو نمیتونی استفاده کنی. ولی اینا چی؟ آبش هم راحت میتونم کنم. همین. اینم گردنمونه، اینم گردنی گوسفندونه، اینم با اونه فرق. بفرم. اینم گردنامون. آقا فراد عزیز، آقا جونتون خاطره های این گردن ماهیچه ها بوده. 50 سالی هم که مزرعه داشته که حالا زن هست. همینم هستش. این فرق میکنه، این ماهیچه ها با جای دیگه فرق میکنه. باید بخورن تا بدونن که چیه. این قیممون آقا جون، الهه امید تو. بنده از 16 سالگی تو این کارم. از سال 58 تا حالا تو این کارم من. اینم قرمه سبزی خونگیمون، اینم فسنجونامون. خلاصه مشتریامون که الان تو این 40 سالی که من اینجا دارم کار میکنم، از اون وقت که اومدن تا حالا که هستن که غذا خور همیشگی هن که دیگه آقا مزه غذا تو همین یکی که بوده که هست، عوضم نشده. خود منم عوض نشدم. یه روز تلفنم زنگ خورد، گوشه رو برداشته میدم دخترمونه از ترکیه زنگ زد بود بابا این قازماقات نیزم بفرست بیا ترکیه. تا بابا سفارشی با پست بفرستم بیا. قیمه سیب زمینی داریم، قیمه سیب زمینی با بادمجون داریم. حالا مشتریمون بالاخره دیگه بستگی به سلیقه شونه دیگه. اینم بادمجونش،
بادمجونی که این سیب زمینی میاد بغلش. آره هیچ جا بادمجون رو به اصطلاح با سیب زمینی نمیدن، ولی مال ما سیب زمینی مشتریمون دوست دارن، دوستاشو میده. یکی بود به نام مشتری، خدا رحمتش کنه، من بغل دست اون شاگردش بودم. اونم یه استادی داشت به نام میرزا عباس، اونم خدا بیامرزه. اون تو دربار کار میکرد، حالا بازنشسته شد اومده بود، اون بغل رو یاد گرفته بود، من بغل اون استاد رو یاد گرفتم به نام آقای مشتری محبوبی، خدا رحمتش کنه هر دو تاشون. خب حالا خدا وکیل من رو تعریف نمیکنه، ببینم واقعا تو خونم همچین قرمه سبزی درست میکنن. بیا خونم همچین قیمه درست میکنن، نمیدونم شایدم باشه. اینم فسنجونم با قرقریه، با مرغم هستش. این باقالا پلو فکر میکنم جز اولین نفری بودیم که با توی تهران اینو افتتاح کردیم. قدیما با باقالا زرد درست میکردن، یه خوردم کفش روغن میزدم، از خود باقالا رو میخوابوندن، تعدیقش هم اینقدر میذاشتم بغلش. حالا اون دیگه از مد افتاده که این شکلی شده که با باقالا سبزه. این باقالا پلو. حالا اینم برنجامون. اکثر مشتری عزیزمون که میگن آقا مگه برنج ایرانی این شکلی در میاد، ولی در میاد اینجوری. دوباره کاشت برنجمون، فریدون کنار اعلا. اینم برنجمون که میتونه قشنگ بشواره اینا رو. اینم برنج فریدون کنار، اینم زعفرون گداز خالص. خب در مورد این دیگه واسه توضیح بدم. هر جا که دیدی این دستگاه هستش، این دستگاه سنتیه، بهش میگن توکار. این دیگا رو بهش میگن توکار، چون این دیگاش دهنه‌شو که به اصطلاح یه مقدار جمع جوره، تا خود ساعت 5 بعد از ظهرم که باشه همینجوری داغ مونده، تکون نمیخوره. بیشتر خوشمزگی این برنجا به خاطر همون دیگای سنتی بودنشه. اینم شیرین پلومونه قرمونه. حالا هیچ زرش نمیدن، اینم یه شانتوگونه واسه مشتریامون. اینم روغن کرمانشاهی. اینم مرغشه که مرغ سرخ شده. اکثر جا همچون مرغ نمیدن. یه دونه سس هم واسش بذارم. اینم سس مخصوصشه. اینه بغلی. یه زرشون اصیل ایرانی براتون اینجا آماده میکنیم که هیچ چه نخورده باشید. مرغ سرخ شده و آنچنانی. اینم سسشو بغلش بذارم. اینم سسش. یاری زرشون اصیل ایرانی با خلال پسته و بادام فراوون. اینم با زرشک فراوون. اینم روغن کرمانشاهیش. الهه این کابارم که داری میبینی مال 80 سال پیشه، همینجوری بوده که لقمه تازه ما این افتتاح کردیم. لقمه رو قدیما دو سخه این کوچیک میزدن. این کباب با زغال آماده میشه، مزه خاص خودشو داره. یادم رفته این کباب فقط مخصوص مال بابای آقا فرهاده، یکی از پرطرفدارترین و عاشق‌ترین آدمی که بوده که عاشق این کبابای ما بوده. الان هم هست. البته خود آقا فرهاد خود آقا فرهاد عاشق شده. الهه به امید تو، نه به امید خلق روزگار. اتفاقا این کبابایی که داریم می‌بینی خیلی بچه بودن. یکی بود یه خدا بیامرزه بود به نام سلامت بهش میگفتن. اینا اومدن به تشت دونده‌اش نگاه کنم که اینان کنگ انداق انجام جه داد. خب گفتن چرا چیکار می‌کنی؟ تو چرا داری نگاه می‌کنی به دونده من؟ چجوری یادش بخیر. الهه امید تو، الهه امید تو، نه با امید خلق روزگار. خدایا روز دنده خودتی، نه بنده شما. حالا واسه ارگان هم در خدمتشون هستیم، میتونیم با ارگانا که هر که طالب باشه باشون کار کنیم.
خصوصی فرق با حالمون نمیکنه. حالا هر چی که طلبه باشی میتونه باشه کار کنی. بله خب یادش به خیر قدیما دیگه بالاخره نون خوردن این شکلی نبوده. سخت بود. الانش هم سخته. نون خوردن یه سادگی نیست بابا. یاد بره اینم قرص لقمه همونه که اون مزه 80 سال پیشو هنوزم داره. نوش جان کنن انشاءالله که گواره وجودشون باشه. اینم چلاش دیگه، اینم چلوی همون لقمه همون و کرد. من از 12 فروردین سال 58 پامو گذاشتم اینجا. از 15-16 سالگی اینجا بودم. عاشق کارم بودم. هستم تا وقتی هم که نفس دارم اینجا خواهم بود. هیچ وقت هم کیفیت غذام زده نخواهد شد. تا وقتی که من هستم همینجوری هستش. ببین سالها من اینجا غذا خوردم. بابام غذا خورده، بابا بزرگم هم غذا خورده. چند سال مغازه بابام اینجا بود تا دیگه بنده خدا بازنشست شد و خونه نشین شد. انشالله که همه مریضا شفا پیدا بکنن. اینجا هم چلو کباب برادران حاج عباسی از سال 1320. اون انتها میشه خیابون شهید بوربور که من اونجا به دنیا اومدم. شوش همونو میای بالا میشه مولوی. این سر یه زولبیا بامیه فروشی هم هستش که دیگه قدیمی ترین زولبیا بامیه فروشی تهرانه که بابای من ازش میرفته کیلویی میخریده میبرده دونه‌ای میفروخته، دست فروشی میکرده. ما هم دیگه خط پدر رو ادامه دادیم. از 6 سالگی پشت چرخ بزرگ شدیم ولی فرقمون اینطوریه. 6 سالگی زیگزال دوزی کردیم، پول تو جیبی گرفتیم، خرج کردیم تا کلاس دوم ابتدایی. حرف میاره ها. دوم ابتدایی مدرسه بودم. بعد فهمیدم بهم گفتن دوست داری چی کارشی؟ گفتم من خیاط میشم. خیاط شدم. گفت نه خیاط میخوای بشی؟ گفتم نه من هستم. گفت یعنی چی؟ یعنی خیاط هم دیگه من زیگزال دوزی میکنم حقوق میگیرم از بابام. گفت یعنی پول تو جیبی نمیگیری؟ من همینجوری بابات بهت پول نمیده؟ گفتم نه. بعد فهمیدم همه همینجوری پول میگیرن، من فقط کار میکنم. دمش گرم بابامو از اول بار کاسب ولی بزرگ کرد. فرداش ولی بابامو خواستم مدرسه، خدا شاهد خواستن صحبت کردن که آقا یعنی چی کار میکنه بچه؟ کاره مگه؟ کار یعنی چی؟ داره کار میکنه پولش میدی بچه 7 ساله رو؟ ولی دیگه قواعد بابام بود دیگه. خلاصه ما پول ازش میخواستیم باید چک بهش میدادیم. صحبت از اعتماد با من نکنید. ما اینجوری زندگی کردیم. این عکس هم برادرانه، این وسطی پدرشونه، اینا هم همه عموام هستن. اینم پدرم که صاحب اینجاست. این عکس تکیه طیبه که همه هیئت 7 برادران، هیئت حسین رمزی یخی همه با هم یکی شدن و عکس انداختن. توی عکس ها چند تا از عموام هستن. آقا امیر شعبونخان محمود آقاست که عکس دست جمعی یادگاری گرفتن. این عکس بچهای محل اینجاست که حسین رمزی یخیه، طیب حاج رضاییه. اینم مصطفی دیونه است، بچه محل ما نیست ولی خب با باباها و عموام خیلی رفیق بودن. این عکس اولین آشپزخونه ماست 1120 تا 22. این عکسه ولی قدیمی ترین عکسی که از مغازه ما داریم اینه. این عکس بچه محلا هستن. این عکس هیئتمونه که تأسیسش از 1320 به اونورتره، 1330 میشه، از 300 یعنی بالای 400 سال میشه. اینم که عکس برادرانه که توی مراسمی بودن، مهمونی هست. بله آقا سلام خدمت فالوور آقا فرهاد. ما راستش از آلمان اومدیم. 25 سال پیش من اینجا می اومدم همیشه. آقا شهاب اینا خدمتشون بودیم. آقا شهاب اونجا جاش بود نشست. غذا همون غذاست. من برای خانمم همیشه تعریف می‌کردم و خانمم همیشه دوست داشت بیاد اینجا غذا بخوره. الان هم اومدش و تایید کردش حرفای منو. ان شاءالله که همیشه کسبشون پرروزی باشه و همین شکلی بمونن ان شاءالله. این لیست غذاهای ماست که همه اصیل و ایرانی است. بعد ما ساعت کاریمون از ساعت 11 است تا 5 بعد از در خدمت شما هستیم. از این فیلم بردارم خیلی ممنونم. ویدیوتون خیلی ممنون میشه.
این آب